السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد. برادران و خواهران گرامی، امیدوار هستم که جور صحتمند و لباس و عافیت بر تن داشته باشین. درس امروز ما از کتاب دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها صفحه 88 حل تمارین است که امروز در این درس تمارین را حل میکنیم با توفیق الله رب العالمین. امیدوار هستم که شما همه ایتان به این درس ها متوجه میشون و گوش میکنین و انشالله که به دوستانتان هم شریک میسازید. تمارین: اجب عن الاسئله الاتیه. تمرین اول را حل میکنیم. اجب سوال که یعنی جواب بده از سوال هایی که در زیر میآید. شما این سوالات را جواب بدهید. قسمی که در تحت شما مشاهده میکنید. من انتن. من انتن. شما کی هستید؟ در صفحه بعدی شما خوانده بودین که جواب اینها چی بوده. من انتن در جواب خودتان بگوین. نحن بنات الشيخ عباس. قسمی در قبل خواندیم. شما میتونید از طرف خودتان جواب بدین که نحن بنات اسم پدرتان را میگین یا اسم هر چیزی باشه در جواب خودتان جور کنین. عین امکن. شما میتونید که اینا رو در یک سطر نوشته کنین در صفحه کتابچه تان و در یک طرفش در سمت راست نوشته کنین سوال، در سمت چپ جواب. به این شکل شما میتونید جواب حل کنین. عین امکن. مادر شما کجاست؟ هي في الرياض. هي في الرياض. هر قسم جواب شما دارین بگین. عین بیتکن. اینا کار شما هست که شما حل کنین. خانه شما کجاست؟ بیتی فی البدخشان. بیتی هر جایی باشه. عین اخوکن. برادر شما کجاست؟ عین مدرستکن. مدرسه شما کجاست؟ اذهبتن الى المدرسه اليوم. آیا شما امروز به طرف مدرسه رفته بودین؟ در جواب بگین نعم ذهبنا و رجعنا. ما رفته بودیم یا نه رفته بودیم. خب تمرین دوم که این را هم میتونیم که حل کنیم. انث المبتدا فی کل من الجمل الاتیه. میگه تثنیه بسازید یا مؤنث جور کنید جمله‌ای که در تحت میآید هر یکشان را. شما اول ببینید که در اینجا یک جمله را خود کتاب حل کرده، یعنی صاحب کتاب جمله را حل کرده که شما به همین ترتیب میدونید که جمله های بعدی را حل کنید و در کتابچه خودتان نوشته کنید. انتم طلاب. آیا شما شاگرد هستین؟ این را تصنیه جور کرده. انتن طالبات. آیا شما طالبات هستین، شاگردا هستین؟ انتن طالبات. دوم انتم مدرسون. در پیش چه نوشته میگین شما؟ انتن مدرسات. دوم انتم اطباء. آیا شما دکتر هستین؟ در صفحه پیشی رو شما نوشته میکنین انتن طبیبات، چون که مؤنث گفته است مؤنث جور میکنیم شما. سوم انتم اخوة حامد. آیا شما خواهر حامد هستین؟ اخوات جمع اخوه. خب در پیش نوشته میکنین انتم اخوة حامد. در جواب انتن اخوات حامد. انتن آیا شما خواهرای حامد هستین؟ یہ بلکه مذکر است. انتم اخوة حامد. آیا شما برادرهای حامد هستین؟ در اینجا و در پیش نوشته کنید انتن اخوات حامد. انتن اخوات حامد. خب چهارم انتم، بلکه چهارم انتم مسلمون. انتم مسلمون. انتن مسلمات. در پیش به این ترتیب شما حل کرده بروید. صفحه بعدی را مشاهده کنید. انتم اعمام محمود. انتم اعمام محمود. در جواب شما بگویید قسمی که در جواب اینو نوشته کنید شما انتم اعمام محمود. آیا شما کاکاهای محمود هستین؟ در پیش نوشته کنین انتم نه عمات محمود.
ششم انتم ابناء المدیری، شما پسرهای مدیر هستین. در پیش شما نوشته میکنین انتن بنات المدیری. ابنا جمع ابن، یعنی آیا شما بچه های یا پسرهای مدیر هستین. در پیش انتن بنات المدیری. انتم آباء الطلاب. در جواب نوشته میکنین انتن امهات الطلاب. با این ترتیب این تمارین را شما بتونید که حل کنید. تمرین بعدی را هم حل میکنیم بعد از این تمارین که میاد در درس بعدی انشالله حل میکنیم. حول الضمير في كل من الجمل الآتية كما هو موضح في المثال. میگه ضمیرها را تبدیل کنید در هر جمله که در زیر میآید. یعنی هر جمله را قسمی در این جمله میگه توضیح داده است. یعنی این جمله ببینید شما حل کرده است و باقیش را شما خودتان حل میکنید. میگه مثال این بیتکم یا اخوان، خانه شما کجا است ای اخوان، ای برادرها. در پیش ببینید این بیتکن، این را هم تبدیلی آورده است. این بیتکن یا اخوات. کن مذکر، کن مؤنث. میگه در ضمایر تبدیلی بیارین، مذکر است مؤنث میاریم، مؤنث مذکر میاریم به این شکل. این بیتکن یا اخوات، خانه شما کجاست ای برادرها، ای خواهرها. در پیش این اخوکم یا اخوان، کجاست برادر شما ای برادرها اخوکم. در پیش شما چیتون نوشته میکنین این اخوکن یا اخوات، این اخوکن یا اخوات. این مدرستکم یا اخوان، مدرسه کجاست مدرسه شما ای برادرها. در جواب شما نوشته میکنین چی این مدرستکن یا اخوات. متى اختبارکم یا اخوان، ای برادرها امتحان شما چه وقت است. در پیش به همین ترتیب نوشته کنین متى اختبارکن یا اخوات، متى اختبارکن یا اخوات میتونین شما نوشته کنین. چهارم اهذا عمکم یا اخوان، ای کاکای شماست ای برادرها. در جواب در اینجا ضمیر تبدیل میاریم، مؤنث میاریم. چی تو میاریم اهذا عمکن یا اخوات، عمکن کن ضمیر تبدیل میاریم اینجا. اچھا ابیتکم قریب یا اخوان، آیا خانه شما قریب است ای برادرها. ابیتکن قریب یا اخوات، به این شکل تبدیلی میارین. ششم فی ای شهر اختبارکم یا اخوان، فی ای شهر اختبارکم یا اخوان، در کدام ماه است امتحان شما ای برادرها. در جواب فی ای شهر اختبارکن یا اخوات، فی ای شهر اختبارکن یا اخوات. با این ترتیب شما میتونین که تمارین را حل کنید. تمرین چهارم ان شاء الله ما در درس بعدی به توفیق الله رب العالمین حل میکنیم با تمارین بعدی ها. وبالله توفیق. السلام علیکم و رحمت الله.